Persian lesson number 19 in the kitchen. در آشپزخانه. در آشپزخانه. در آشپزخانه. Do you have a new kitchen? تو یک آشپزخانه جدید داری؟ تو یک آشپزخانه جدید داری؟ تو یک آشپزخانه جدید داری؟ What do you want to cook today? امروز چی میخواهی بپزی؟ امروز چی میخواهی بپزی؟ امروز چی میخواهی بپزی؟ They left one word away. غذایی. Do you cook on an electric or gas stove? تو با اجاق برقی یا اجاق گاز غذا میپزی؟ تو با اجاق برقی یا اجاق گاز غذا میپزی؟ This sentence was like really different. I don't know what they said. Shall I cut the onions? پیازها را قاچ کنم. پیازها را قاچ کنم. پیازها را قاچ کنم. Shall I peel the potatoes? سیب زمینی ها را پوست بکنم. سیب زمینی ها را پوست بکنم. سیب زمینی ها را پوست بکنم. Shall I rinse the lettuce? کاهو را بشویم. کاهو را بشویم. کاهو را بشویم. Where are the glasses? لیوان ها کجاست؟ لیوان ها کجاست؟ لیوان ها کجاست؟ Where are the dishes? ظرف ها کجاست؟ ظرف ها کجاست؟ ظرف ها کجاست؟ Where's the cutlery? قاشق و چنگال و کارد کجا هستند؟ قاشق و چنگال و کارد کجا هستند؟ قاشق و چنگال و کارد کجا هستند؟ Do you have a tin opener? قوطی بازکن داری؟ قوطی بازکن داری؟ This sentence is totally different. Do you have a bottle opener? در بازکن بطری داری؟ دربی بازکن بطری داری؟ در بازکن بطری داری. They left the beginning to یک away. Do you have a corkscrew? چوب پنبه کش داری؟ چوب پنبه کش داری؟ چوب پنبه کش داری؟ Are you cooking the soup in this pot? توی این قابلمه سوپ میپزی؟ توی این قابلمه سوپ میپزی؟ توی این قابلمه سوپ میپزی. Are you frying the fish in this pan? ماهی را توی این ماهیتابه سرخ میکنی؟ ماهی را توی این ماهیتابه سرخ میکنی؟ This one was too different as well. I don't know what they said. Are you grilling the vegetables on this grill? تو سبزی را با گریل کباب میکنی؟ تو سبزی را با گریل کباب میکنی؟ تو سبزی را با گریل کباب میکنی. I'm setting the table. من میز را میچینم. من میز را میچینم. من میز را میچینم. Here are the knives, the forks and the spoons. کارد، چنگال و قاشقها اینجا هستند. کارد، چنگال و قاشقها اینجا هستند. کارد، چنگال و قاشقها اینجا هستند. Here are the glasses, the plates and the napkins. لیوانها، بشقابها و دستمال سفره‌ها اینجا هستند. لیوانها، بشقابها و دستمال سفره‌ها اینجا هستند. لیوانها، بشقابها و دستمال سفره‌ها اینجا هستند. Thank you for watching the video. Leave a comment if you have any questions and see you in the next lesson.